نقش یهود در تغییر جهان اسلام و جوامع انسانی. درک ماهیت یهود از دید قرآن. قرآن یهودیان را قوم دانا، مکار و اهل کتاب معرفی می‌کند که بعضی از آنان اهل حق و حقیقتند، اما گروهی از آنان در طول تاریخ تحریف، فتنه، پیمانشکنی و فساد در زمین داشته‌اند. و یسعون فی الارض فسادا، در زمین به فساد می‌کوشند. نفوذ یهود در اقتصاد جهان. بانکداری مدرن با ریشه یهودی آغاز شد. خانواده روچیلد. نظام ربوی و مالی جهانی از جمله صندوق بین المللی پول با مشاوران یهودی مدیریت می‌شوند. تسلط بر طلا، ارز، بورس و تجارت جهانی دارند. تأثیر یهود در رسانه و فرهنگ. بیش از 80 رسانه بزرگ جهان، فیلمسازی هالیوود، شبکه‌های خبری و شرکت‌های فناوری مثلا CNN، نتفلیکس، گوگل یا زیر نظر یهودیان هستند یا با آنها همراستا عمل می‌کنند. از این طریق به تغییر ارزش‌های اخلاقی، جنسی، خانوادگی و دینی در جهان دست زدند. نقش یهود در فروپاشی جهان اسلام. حمایت از استعمارگران در دوران عثمانی، مثلا در سقوط خلافت عثمانی، تشکیل دولت اسرائیل با توطئه‌های بین المللی و تقسیم فلسطین، ایجاد تفرقه بین مسلمانان و سنی و شیعه، عرب و عجم، پشتون و تاجیک و غیره. نفوذ در دولت‌ها و سیاست. در کشورهای اسلامی با کمک نخبگان فاسد برنامه‌های را پیاده کرده در جهان معاصر و قبل از آن در طول تاریخ کارهایی که انجام داده‌اند. با استفاده از این ویدیو امید است که شما بتوانید شناختی اندکی از این قوم پیدا بکنین و خود را از شر همچون فتنه هایی که اینها با وجود میارن در امان نگه دارین. الله نگهدارتان. دوستای عزیز، حمایت شما سبب انگیزه ما در ایجاد محتواهای بهتر اقتصادی و سیاسی می شود.